سلام، خوبین؟ من برگشتم با ویدیو دومم. امروز روز دوم سفرمه به الی. نمیدونم ویدیو قبلیم گفتم یا نه. یه سفر کاری اومدم چند روزه و امروز روز اولش چیز بود، سایتم بود، یه ذره طولانی بود. هوام، من خودم نیویورک زندگی میکنم، الان زمستونه و اونور خیلی سرده. اینجا خب اونجوری سرد نیست، ولی امروز خیلی بادی بود. اول صبح یه ذره سرد بود، بعدم خیلی بادی بود، حالا یه ذره یخ زد، ولی بدی نبود. یه ذره طولانی بود فقط. خب هم دیگه قسمت دوم ماجرای مهاجرتم رو تعریف کنم. در واقع بعد از اینکه ویزامو گرفتم و سفرم به آمریکا چه اتفاقایی افتاد. این قسمتم فکر کنم شاید بشه به 2 بخش تقسیمش کرد. بخش اول 4 سال و نیم اولی که دانشگاه رفتم و در واقع دکترامو گرفتم، اون چجوری بود، و بخش دوم احتمالاً راجع به کارم و اینا حرف بزنم. آره دیگه، بعد از که ویزا رو گرفتیم با همه اون مکافاتش دیگه رفتیم آمریکا. من و پارتنرم جفتمونم با هم، اول بلیتمون به خود شیکاگو بود، همونجا که دانشگاه من بود. قرار شد بریم اونجا، من دنبال خونه اینا بگردم، بعد اون برگرده بره بافلو، دانشگاه خودش ثبت نامشو بکنه، خونه اینا پیدا کنه، بعد برگرده بشه من کارای منو تموم کنم. آره دیگه رفتیم و خوشبختانه یکی از دوستای صمیمی خواهرم شیکاگو بود. اولش که یعنی اون میدونست که ما میایم، اولش که رسیدیم اومد دنبالمون فرودگاه و باهاش برگشتیم خونه اون شب اول، شاید بکنم چند روز اول اگه درست یادم باشه. بعد آره دیگه رفتیم خونه اونو. اولش که رسیدیم چطوری بود؟ آره دیگه رسیدیم فرودگاه و همین پرواز طولانی بود. ما با ترکیش رفتیم از طریق استانبول. بعد خب ما شب قبلی که داشتیم راه می افتادیم تقریبا تو فرودگاه دبی بودیم و خیلی درست نخوابیده بودیم. بعدم که رسیدیم دیگه کمتر از یه نصف روز بود و بعد دوباره رفتیم فرودگاه که راه بیفتیم. دیگه خیلی خسته بودیم و اینا. بعد پرواز استانبولمون رفتیم یه دونه از این هتل‌های توی خود فرودگاه و یه چند ساعت چیز کردیم، یه روم گرفتیم که فقط بخوابیم. دیگه اونجا خوابیدیم و یه ذره و بعد دیگه رفتیم سوار پرواز استانبول به شیکاگومون شدیم. پرواز بدی نبود، ولی خب یه ذره طولانی بود کلا دیگه. اولین بارم بود که یه همچین پروازه، مثلا فکر کنم نزدیک 13 ساعته از استانبول به شیکاگو. دیگه پرواز که نشست، ما هم که دیگه هیچ تلفن و چیزی که نداشتیم که کار کنن. دیگه رفتیم توی این تا در واقع سیکیوریتی چک و اینا. خیلی آفیسری که بود خیلی نایس، خیلی آدم خوبی بود. اول فکر کنم پارتنرم رفت، بعد من رفتم و اینا. خیلی روتین بود، هیچ اذیتی نداشتن. بعد دیگه رفتیم تو. بعد الان یادم نیست چجوریه، ولی اون موقع چمدونا رو اکثرا نگاه میکردن دیگه. ما هم که
چمدونای بزرگ داشتیم، هر کدوم 2 از این چمدون بزرگا فکر کنم 32 کیلویی فکر کنم باشه برای پرواز خارجی یا 23 یادم نیست دقیق، ولی آره چمدون بزرگ داشتیم چون همه وسایلمون بود. البته یه سری چیزها رو هم شیپ کرده بودیم که قرار بود مثلا میشد اینجوری یادمه میشد با پرواز یه سری چیزها رو شیپ کرد که مثلا قیمتش هم زیاد نمیشد، مثل که مثلا اگه پروازی داشته باشی مثلا حالا ممکن بود با همون پرواز خودت نیاد ولی چون بلیط داشتی مثلا میفرستادن با قیمت خوب. و دیگه یه سری چیزامون رو اونجوری پست کردیم، بعد با دیگه وسایل عادی خودمون و اینا دیگه. آره اومدیم تو فرودگاه، قسمت چمدون چکا و اینا یه سری سوالای عادی ازمون پرسیدم، چمدون اینامون مثلا باز نکردن. بعد واقعا خیلی آدمای خنده و خوبی هم بودن این بگ چکاشون. بعد دیگه از اونجا که رد شدیم اومدیم بیرون، فکر کنم اولش دوستمون رو درجا ندیدیم، ولی فکر کنم یه از این تلفنایی که با سکه بشه کار کرد چیز کردیم که سکه هم که نداشتیم، دلار داشتیم ولی سکه چیز نداشتیم. رفتیم نمیم یه CB چیزی خریدیم که یه چیزی رو تبدیل کنیم، چند تا سکه گرفتیم زنگ زدیم دوستم و اینا دیگه. تو راه بود که برسه به فرودگاه هم اوهر شیکاگو بود دیگه، اون پروازهای خارجی اون فرودگاهه دیگه. آره دیگه دوستمون اومد دنبالمون و اومد و بردمون خونه‌شون. اونم حالا خودش و پارتنرش با دوست صمیمیش و پارتنرش 2 نفره یه خونه فکر کنم 2 خوابه یا 3 خوابه بود اگه اشتباه نکنم داشتن که یه اتاقشون رو قشنگ برای ما چیز کرده بودن، گذاشته بودن که مثلا ما اونجا بخوابیم. دیگه رسیدیم وسایل رو گذاشتیم، گفتن که خب بیاین ببریمتون شام بیرون و یه ذره شهر رو ببینین و اینا. بعد بعد دیگه وسایل رو گذاشتیم و رفتیم. یادم یه رستورانی هم بردنمون، مال دقیق اسمش یادم نیست، همین آقایی که یه مسابقه از این چیزا داره که موهاش خیلی سیخ سیخه اینا، حالا اسمشو بعد نگاه میکنم میزنم. اسمش چی بود؟ وایت کاسل فکر کنم، نزدیک دانشگاهمونم بود. ولی آره اون درایومون کردن با دوستش، یعنی با پارتنرش 2 تایی و ما 2 تا رفتیم، یعنی 4 نفری. بعد دیگه رفتیم تو رستوران نشستیم فکر کنم یادم نیست دقیق غذای برنجی بود یا پیتزا، دقیق یادم نیست، ولی یه حس اون لحظه ما خیلی هنوزم دقیق یادمه. فکر کنم تو رستوران نشسته بودم و غذا جلومون بود و بعد اون یه لحظه حس این که واو الان اومدم آمریکا، یعنی یه زندگی اون تو تمام مسیری اپلای کردن و اومدن و اینا، نه که مثلا متوجه نبودم دارم میرم و اینا، ولی اون لحظه انگار همه حجم احساسا و اینا رسید به واقعیت، نزدیک شد در واقع، یه حسش کردم که یعنی واو من اومدم و اینا. نمیتونم بگم حس غربت بود ولی یه حس عجیبی بود که مثلا متوجه تغییر بزرگی که قدم بزرگی که برداشته بودیم شدم. بعد دیگه بعد رستوران برگشتیم خونهشون و شب خوابیدیم. فکر کنم یه ذرم سرد بود، کلا شیکاگو همیشه سرده، یعنی جزء چیزایش که همیشه میخندیدیم ولی بعد از اینکه ازش موو کردیم اومدیم بیرون از شیکاگو هم برای شیکاگو هیچ وقت تو لباس کافی نپوشیدی، یعنی همواره حتی تابستونشم سردت میشه همیشه یه بادی میاد یه چیزی میاد، کلا هوای عجیبی داره. ولی آره دیگه اون شب خوابیدیم و
نمیدونم خوابمونم چطور بود. کلا وقتی از ایران میری سمت آمریکا این مدلیه که چون یه جوری زودتر از خواب بیدار میشه، یعنی جت لگ هستی ولی جت لگ مثلا کلا اینجوری سرخیزی تا یه مدت و اینا. بعد آره دیگه، بعد فرداش که شد رفتیم حساب باز کنیم، در یعنی همین دوستمون بردمون رفتیم که سیم کارت بگیریم که موبایل داشته باشیم، بعد حساب باز کنیم و بریم دانشگاه که یه ذره مثلا محیط دانشگاه هم ببینیم اینا. دانشگاه من در واقع دیگه رفتیم. فکر کنم اول رفتیم حساب باز کردیم، یه بانک چیسی بود دم دانشگاه که اکثر دانشجوها هم همونجا حسابشون رو باز میکردن. دیگه رفتیم اونجا یه حساب باز کردیم. بعد فکر کنم اول رفتیم دانشگاه یه سر زدیم که من فکر کنم استادم رو دیدم دیگه، آشنا شدم و اینا با حالا من یه شانسی که داشتم اینه که دانشجوی استادم هم 2 ایرانی بودن، بعدم فکر کنم یه 2 ایرانی دیگه هم بعد گرفت، یعنی کلا لبمون اکثرا ایرانی بودن. یه 2-3 نفر دیگه هم داشتیم ولی اکثرا کلا دانشگاهمون ایرانی زیاد داشت. بعد آره دیگه رفتیم و فکر کنم دیدمشون، دقیق یادم نیست الان، ذره همه چی اینجوری ابری چون خیلی وقتم گذشته دیگه، تقریبا 12 سال گذشته دیگه. آره بعدش رفتیم دیگه سیم کارت گرفتیم، فکر کنم با AT&T اینجا 3-4 تا میجر از این چیزای تامین کننده های موبایل و اینا داره. بعد آره دیگه ما AT&T گرفتیم و بعدش چی شد؟ بعدش دیگه حالا اینا اون مال اون رحصه تازه اومدنه، ولی دیگه بعد پروسه اینجوری بود که دیگه کارهای دانشگاه رو که کردیم، بعد این پارتنرم رفت شهر خودش که ثبت نام ایناشو بکنه، چیز بگیره. فکر کنم اولا تو خود کمپس دانشگاه خوابگاه گرفت که یه رومیت هم داشت، یعنی یه همخونه. بعد دیگه من بعد از اینکه اون رفت، من همین هملبیای استادم ایرانیات بهم گفتن که من برم پیششون، چون که اون دوستا خواهرم خب بالاخره چیز بودن دیگه، اونا هم 2 خانواده بودن توی خونه. بعد همین دوستا دعوتم کردم دیگه، من چند روز اونجا بودم، دقیقا یادم شاید یه هفته، ولی فکر کنم خونم رو پیدا کرده بودم و بعد قرار دادم و بسته بودم، فقط مثلا یه تاریخی مثلا 1-2 هفته بعدش حاضر میشم دیگه. پارتنرم یه رفت ثبت نام کرد دیگه، اونم برگشت موقع کلید گرفتن و موو کردن و اینا بود. یادمه که اولشم بکنم رفتیم آیکیا، اکثر دانشجو هم همه چیز میکنن چون آیکیا هم قیمتاش بد نیست، همین که مثلا همه چی گیر میاد دیگه. منم چه میدونم از همه چی، چه میز کار و مبل کوچولو و تخت و اینا همه چی گرفتم. خونمم من نمیخواستم روممیت داشته باشم، سختم بود. بعد میخواستم هم نزدیک دانشگاه باشم دیگه. دانشگاه ما UIC جزء استیت اسکول، یعنی آمریکا کلا هر استیتی یه سری دانشگاه داره که مال خود استیته. حالا یه سری خوبیا دارن، اینکه برای کسایی که تو اون شهر رزیدنت باشن چیز میکنه، یه سری تیوشناش و اینا رو ارزون تر میگیره و اینا. حالا برای ما خارجی خیلی چیز خاصی نداره، ولی کلا دانشگاه بدی نیستن. حالا اینم مثلا تو رشته ما دانشگاه بد نبود، ولی مثلا رنگش هم خیلی خارق العاده نبود.
بعد دیگه چی میخواستم بگم راجع به دانشگاه؟ میخواستم بگم این دانشگاه ما خب شیکاگو یه داونتاون اریا داره. کلا شهرهای آمریکا مثلا معمولا اون قسمت مرکزیش و اون جایی که مثلا چیزای اداری و این چیزاشون هست، ساختمونای بلندشون هست و اینا، معمولا بهش میگن داونتاون. شیکاگو هم خب یه داونتاون داره دیگه، حالا مثلا به بزرگی نیویورک نیست ولی خب مثلا جز شهرهای بزرگه. بعد دانشگاه ما تو خود داونتاون نبود ولی یه جا بود مثلا بهش میگفتم وست لوپ و اینا، دقیقاً غرب داونتاون بود، یعنی مثلا میشد راه رفت و مثلا رسید به چیز و اینا. منم دیگه خونم همون ته مثلا چیز گرفتم و اینا که بتونم مثلا پیاده حتی برم و بیام. پیاده‌شم مثلا فکر کنم دقیقه یادم میشد 20 دقیقه نیم ساعت پیاده راه بود، ولی اتوبوس و اینا کلا چیز پابلیک ترانسپورتیشن یا همون هم مترو داره، هم اتوبوسای خیلی خوبی داره. به اتوبوساش میگن CTA شیکاگو ترانزیت اتوریتی اگه اشتباه نکنم. بعد خوشبختانه منم مثلا یه اتوبوسی بود که دقیقاً یه خیابون رو رد میکردم، بعد اتوبوس رو میتونستم سوارشم، بعد مستقیم تا دانشگاه میومد. یه خیلی مثلا مناسب بود و اینا. اونم هم یه خونه استودیو گرفتم، سری برجایی بود که کلی مثلا 4 تا برج بود پیوسته بود. بعدی نبود، حالا جای مثلا خیلی ساختمون قدیمی بود ولی چیزاش خوب بود. آره دیگه میگم خوبیش این بود که هم نزدیک دانشگاه بود، هم مثلا لازم نبود که با یکی هم خونه شم. بعد آره دیگه دانشگاه شروع شد و حالا چیز پیشتی هم این مدلیه که معمولا تا 2 ترم تا شاید حتی 3 ترم اول مثلا یه سری درسا میگیری، ولی خب من چون ریسرچ اسیستنت هم بودم، یعنی مثلا به جز این که درسامو چیز میکردم بقیه وقتام هم توی لب بودم، یعنی میرفتم توی همون، یعنی آفیس داشتیم، دسک و اینا داشتیم توی تو آزمایشگاهمون. آزمایشگاه هم که میگم چیز بود، این میگم استاد من کارای تست مثلا غیر مخرب گفتم نان دیستراکتیو تست اینا ریسرچش بود. و مثلا چه میدونم تو اینا مثلا وسایلی که برای این آزمایش ها بود، ماشین مثلا تنسال استرس چیه، از این دستگاه که مثلا یه نمونه رو میگیرن میکشن که مثلا اینجوری فیل شه و اینا، یه سری از این دستگاه ها داشت. بعد مثلا ما مثلا حالا این قسمت اصلی لب بود، ما همجوری آفیسای کوچیک 2 تا آفیس داشت که مثلا تو هر طرفش 2 نفر میشستن، 2 تا 3 نفر میشستن. بعد آره دیگه فکر کنم ترم شروع شد و فکر کنم من کلن حالا خیلی هم زیاد نداره دکترا درس، فکر کنم 2 درس توی هر سمستر میگرفتم. دقیقا یادم نیست ترم اول چی گرفتم ولی بد نبود، چون مثلا میگم هم لبیام بودن و کلا یه ذره آشنا بودم، یعنی مثلا درس که میگرفتم میدونستم مثلا استادش چه جوریه. این ایران که مثلا چه میدونم معمولا چه میدونم سخت آسونه چجوری، این اطلاعاتو میشد در آورد. بعد آره دیگه 2 تا درس گرفتم و بعد دیگه در بقیه مواقع هم مثلا ریسرچ میکردم، میرفتم تو لب. میگم منم چون موضوعم از اول معلوم بود خیلی روتین بود دیگه، یعنی مثلا بعدش میرفتم مثلا چیز کار میکردم اینا. استاد منم حالا خیلی آدم خوبی بود ولی از این حساسیت‌های ویژه داشت که همیشه باید تو لب میبودی ساعت کاری، یعنی مثلا دوست داشت 8:30 تا 5:30 باشی عین کار. استادم چیز بود، بعضی که درسش تموم کرده بود رفته بود مثلا یه 5-6 سالی شاید بیشتر کار کرده بود، بعد اومده بود استاد شده بود. درنچه خیلی این چیزا این مدلای مال کورپرات آمریکا رو خیلی دوست داشت و یعنی عادت داشت بهش.
همه استادا اینجوری نبودن. بعضی استادا اصلا مثلا چون آفیس خاصی هم نمیدادن، مثلا به موضوع میدادن تو میرفتی، بعد گاهی وقتا میشستی باشون حرف میزدی. آره، ولی استاد من میخواست که من اونجا باشم. حالا خلاصه دیگه دانشگاه و اینا شروع شد. حالا همینجور روز به روز میگذشت، یعنی مثلا هیچ خیلی چیز خاصی که مثلا باشه، مثلا خیلی یه چیز مهمی که تو پی اچ دی کلا هست تو آمریکا، چون مستر اینه مثلا فقط چند تا درس گذروندنه، مثلا اگه ریسرچ نداشته باشی خیلی نباید فرق خاصی بین اون و مثلا چیزی که مستری که تو ایران آدم میگیره باشه. پی اچ دی خیلی بسته به استادت داره، اینکه مثلا چه بعضی استادا موضوع تعیین نمیکنن، یعنی باید خودت بری چیز کنی، حالا کمکت میکنن ولی مثلا کلا خیلی بسته به استاده، یعنی خیلی مهمه که چه آدمی رو انتخاب میکنی. گاهی وقتا از خود دانشگاه مهمتره، چون مثلا آدمایی هستن که مثلا بیان، مثلا حالا دانشگاه خوبم بوده ولی دستشون نتونستن تموم کنن چون استاد بد قلق بهشون خورده. نشه یه چیزی که واقعا توصیه میکنم اگه تو فکرتونه که اپلای کنین بیاینه که آدم درست پیدا کنین و اینا، مطمئن باشین اگه راهی هست که تحقیق کنین چه جور آدمی و اینا درارین بعدن بیاین. چون بالاخره چه میدونم اومدن توی کشور دیگه سختی خودشو داره دیگه، حالا با آدم عجب غریبم بخوره این کار سخت‌تر میشه. یه کلن بخوام بگم شاید یکی از چیزایی که یه حسی که حتما حالا من میبینم مثلا آنلاین خیلی ها مثلا راجع مهاجرت میگن اینا تازه اولای راهشونه یا تازه میخوان شروع کنن اینا، یه چیزی که حالا چجوری بگم، من خودم اصلا آدم وابسته یا عاطفی نیستم. حالا نه اینکه مثلا چه میدونم خیلی چیز نیستم، یعنی مثلا آدمی که مثلا از نظر احساسی مثلا دوری از خانواده اذیتم کنه اینا. بعدم که خب مثلا با پارتنرم اومده بودم، حتی هرچند اون یه شهر دیگه بود ولی باز بالاخره وجود داشت. یعنی هدفم رفتن بود و یعنی چیزی نبود که مثلا توی رفتن شک داشته باشم. ولی فکر کنم نمیم سر 3 ماه گذشته بود از اومدن ما، مثلا یا حوالی دسامبر بود یعنی قبل کریسمس اینا، یا تو ژانویه اینا بعد کریسمس و اینا. یادم یهو یه حس این که یه حس عجیبی بود، نمیدونم هم چجوری به وجود اومد. مثلا اون اوایلش که مثلا خب من یه کاری که میکردم حتما با مامانم اینا حرف زدم، مثلا تقریبا هر هفته، هر آخر هفته هم با مامان بابای خودم هم با مامان بابای پارتنرم زنگ زدم حرف میزدم و اینا، نیم ساعت یه ساعت با هر کدوم حرف میزدم و اینا. بعد اوایلش خیلی عجیب بود، مثلا اون موقع فکر کنم هنوز خیلی تازه این مثلا اسکایپینا چیز شده بود، خود مامان بابای خودم هم خیلی چیز نبودن، یعنی کلی چرا مجبور شدن با تکنولوژی دوست شدن و آشناشن که مثلا چون ما این ور بودیم با همون حرف بزنن. و خیلی عجیب بود مثلا با مامانم اینا حرف میزدم، بعد مثلا رو همون میز ناهارخوریمون نشسته بودن که مثلا چه میدونم من 2 روز پیششون بودم، بعد یه حس عجیبی بود که مثلا میدیدی اونا الان اینجا نیستن. بعد تازه میگم من اصلا آدم عاطفی نبودم ولی یه حسای سختی داشت اون موقعاش. و آره میگم سر 3 ماه 4 ماه و این یه چیز نمیدونم، حالا با کسای دیگه که اونجا بودن و اینا هم حرف میزدم میگفتن که یه چیز طبیعیه، مثلا سر 3-4 ماه توی نمیخوام بگم افسردگی ولی یه حسی میگیرتت که مثلا میدونی احساس میکنی اون خونتو چه میدونم حالا کشورت، حالا با هر دلیلی هم که اومده باشی، حتی اگه ناراضی بودی و اومدی احساس میکنی اونجا رو ول کردی، بعد احساس میکنی که اینجا هم هنوز مال تو نیست، یعنی احساس اینو نمی کنی که اونجا شهرته، یه حس غربتی میگیرتت. حالا
اگه تو اون شرایطین میخوام بهتون بگم که درست میشه، یعنی برای همیشه نمیمونه. یه جا میرسه که اتفاقا اینا میگن یه سویچی فلیپ میکنه، واقعا عوض میشه. حالا به شرایط زندگی که توش هم هستیم بستگی داره. مثلا چه میدونم استاد بد بهتون بخوره، چه میدونم وضع مالیتون یه ذره چیزتر باشه که تو تنگنا باشین، برنامه خیلی روتین نباشه و اینا، حالا اینا میتونه بدتر کنه قضیه رو. ولی حالا همه چیز هم نرمال باشه، این حسه میاد، ولی نگران نباشین، میره. یعنی همه چی دائمی نیست، مثلا درست میشه. منم فکر کنم مثلا مثلا سر 3 ماه 4 ماه بود که این حسه اومد ولی مثلا دقیقا یادم نمیدونم 6 ماه بعد چقدر بعد توی اتوبوس نشسته بودم، داشتم میرفتم دانشگاه، داشتم میرفتم داونتاون، نمیدونم، که اون لحظه یه حسی که مثلا نه اینجا شهر منه، من واقعا حس میکنم، یعنی اون چیزه اون لینک ها شروع شد به وجود اومدن، اون ارتباط ها انگار که شروع شد. من خودم و جزئی از اون شهر دونستم و اون احساس رو تغییر کرد. فکر میکنم برای اکثر آدم هم اتفاق میفته. اگه خیلی چیز نکنین، خیلی جلوی خودتون رو نگیرین برای عادت کردن به شرایط موجود. هرچی هم که من خودم آدم اجتماعی نیستم، ولی هرچی اجتماعی ترم باشین این چیزها رو کمتر حس میکنین. آره دیگه فکر کنم الان دیگه 1/2 ساعت شد. حالا یه سری اتفاقای دیگه هم افتاد و دیگه نمیخوام خیلی دیگه چیز بگم. ولی آره دیگه این شروعش اینجوری بود و آخر سرم من بعد فکر کنم 2-3 سال پارتنرم هم درسش تموم شد و اونم اپلای کرد همون دانشگاه منو برای PhD. خوشبختانه یه استادی پیدا کرد و موو کرد به شیکاگو، که وقتی موو کرد دیگه ما ازدواج کردیم و بعد آره دیگه بعد دیگه تقریبا دیگه به آخرای درسم رسیدم و وارد مرحله بعدی که اپلای کردم برای کار و بعدم موو کردنم به نیویورک بود. حالا اینو توی قسمت دیگه تعریف میکنم. حالا اگه از این ویدیو خوشت اومد، اول اینکه سابسکرایب کنی، لایک کنی، بعد توی کامنت ها بنویسین اگه مراحل چه میدونم شروع مهاجرتتون هنوز در حال اپلای ناین، به هم بگین از این ویدیو یا ویدیو قبلی مثلا چه سوالی دارین، آیا این چیزایی که گفتم مثلا مفید هست براتون، چه قسمتیش هست که مثلا میتونم بیشتر براتون توضیح بدم. سوالاتون رو بنویسین، سعی میکنم توی ویدیو به همش جواب بدم. و آره دیگه بعد برای حالا خود دانشگاه، من تو اینجا درس خوندم، مثلا سوالی راجع به دانشگاه آمریکا چیزی دارین بنویسین، در حدی که بدونم جواب میدم. البته خب تقریبا 7 ساله که من دارم کار میکنم، در نتیجه خیلی هم ممکنه دقیق ندونم، ولی بالاخره باز هنوزم چه میدونم آدم هایر میکنیم، آدم استخدام میکنیم و اینا، بالاخره هنوز در ارتباطمو با دانشگاه دست ندارم. ممکنه اطلاعاتی داشته باشم که بتونم کمک کنم. به هم بگین. مرسی که به حرفامو گوش دادین و تو ویدیو بعدی میبینمتون. خداحافظ.